جدی میگم. زندگی هیچ وقت واسه هیچ کسی خوشبختی رو پیشکش نکرده. هر چقدر که درست رفتار کنی باز سرنوشت بازی خودش رو داره. یه لحظاتی پیش میاد که مرگ دهن وا میکنه و تو دنبال یه چیز با ارزشی میگردی تا بتونی از خودت دفاع کنی. تو تنهاییم، تو زندون، روبروی جوخه اعدام، فقط برای اینکه یه بار دیگه ببینمت. با همه ناامیدی‌های جهان جنگیدم شهرزاد اگه عشق تو نبود، چه به وقت نبودنه چه حالا به وقت بودنه، نمیدونستم چطور باید واسه زندگیم، واسه اتاقم، واسه جهانم معنا پیدا کنم. زندگی مثل یک نقاشی مچاله شده است که عشق چروکاش از هم وا میکنه، بهش رنگ میده، بهش روح میده، بهش بعد میده. و از همه مهمتر، عشق از زندگی یه شعر میسازه که میتونی باورش کنی، میتونی لمسش کنی. حتی اگه در تمام زندگی یه بیت شعر نشنیده باشی. شهرزاد، میخوام ازت یه سوالی بپرسم. بپرس. اگه تصادفاً مرگ بیاد سراغم، تو چی کار میکنی؟ معلومه دیگه، فیل فرمی را میشم زن قباد. جدی؟ سوال